ما از سابقه شما مطلعیم. روزنامه نگار بودید، در قبال حکومت ایران قلم تندی داشتید و به رسم اعتراض به هندوستان مهاجرت کردید. این که معرفی من بود به خودم. کارتون چیه؟ پیشنهاد نگارشی یک کتاب درباره حکومت ایران. نظرات شما یا نوشته خودم؟ هر دو با اساس این حکومت مخالفیم. نیازی به ارائه نظرات لوژ نمی‌بینم. من با اساس حکومت و نظام حاکم بر ایران مخالفم، نه دین اسلام. اون وقت اینها سراغ من اومدن. سالها پیش گروهی یهودی مهاجر از بغداد به ایران رفتن و با یه برنامه از پیش تعیین شده به مذهب جدیدی گرویدن، بابیت. علی محمد باب اسلام رو کاملا منسوخ اعلام کرد و دایه پیامبری شد. این بیدین لامذهب دین منحوس جدید استعمار زده رو ابدا کرد برای نابودی اسلام. مدعی میتونه کتابی مثل قرآن رو در 5 روز تقریر کنه. داشتم میگفتم کتاب شما واقعاً شاهکار بود. از شما ممنونیم که دعوت لوژ رو پذیرفتید. از خوندن کتاب شما لذت بردم. هم نظر بودن ما درباره حکومت ایران باعث شد شما رو بیشتر از خود بدونیم. از شما میخوام روزنامه حبل المتین رو در کلکته راه اندازی کنید. بر ضد دولت ایران، درباره مذهب جدید ایرانی و رهبر جوانش بابیت و علی محمد باب. قبله این دست نشاندگان استعمار شیراز، محل زادگاه این فرزند شیطانه. من مخالف دولتم، نه ملت. اعتقاد دینی یه ملت برای من محترمه. تبلیغی دین کذب برای ملت مسلمان ایران ترویج دروغه. من یه روزنامه نگارم آقایون، این قلم حرمت داره. من به حرمت همین قلم از مملکت خودم اومدم بیرون و تن به قربت دادم. اگه تصمیم به ترویج دروغ و تشویق به کذب دارید، خب از خود حکومت ایران کمک بگیرید، قطعا استقبال میکنن. زمینای مردم رو غصب کردن، میگن زمین مالکش خداست. این کار من نیست، برید سراغ یکی دیگه آقا. این یه دسیسه است، دسیسه نجات پرستای یهودی انگلیسی. ضمناً نگارش اون کتاب درسته به درخواست شما بود، ولی مطلقاً قلمی به کذب در اون نرسیده. اون سرد باشید آقایون، اون مرد نفهمید چی گفت. گفتید قابل اعتماده. زود اعتماد کردی اسحاق. ریچارد ولزلی حاکم پیشین هندوستان بنای این تفکر نوینو گذاشت. نوظهوری به نام علی محمد باب. آشفته نبینم اتون علی اکبر خان. با وجود کدبانوی چون شما عبدا. زعفرون یعنی جلای وطن. بوی ماست و خیار هر تنابنده ای رو مست میکنه از این سفره رنگی. اگه توندی فلفل هندی آتیش نزنه کام علی اکبر خان شما رو، باید عرض کنم که شیرینی ماست محلات شهد محفل سه نفره ما رو کفایت میکنه. من، بانو و این جان جانا. موشه جونتون علی اکبر خان، به چه جوهر قلمتون. وای به وقتی که این قلم بشه. مشغول شو که این شکم پی گرفته بوی پارپوز میده، یعنی گوش نشه.
شما نباید بترسین. کسی که میخواد یه روزی زمام امور یه ملتی رو دست بگیره باید شجاع باشه. بعد از پدر تاجدارتون شما میشید شاه. ایران شاه در سوپ دردش نمیخوره. امینه جان شربت رو بذار و برو دختر. همیشه بهار نارنج آروم نمی کنه تشویش خاطر رو و همیشه شعلای امیر نیست تا در وقت تنگ جان پناه بشه برای ولی نعمت من. از مهیبی به ترس که پایه های کاختو متزلزل کنه. این که مهیب آسمانه، تنه خالقه به مخلوق. آسمونم برای خودش دنیایی داره، گاهی بغضشو اینطوری خالی میکنه. بخور آقا جان، بخور حولت نچه. امیر خیلی دوستتون دارم. میدونم پسرم، انشالله ماندگار باشه. امیر نمیدونی چه جستی میزد برای زنده موندن. اول نشونه رفتم به پهلوی چپش، شلیک کردم گریخ، ملازمان کیش دادم به سمت من، دوباره زدم اصابت کرد، جلو رفتم. همینطور که جلوتر رفتم به چشمای من خیره شده بود. مارال به این زیبایی ندیده بودم. چشمانی درشت، نگاهی ملتمسانه. سید شد به دام سیاد. راسته که میگن صیاد سر سالم به گور نمیبره؟ بسته به سیده. اگر سید مظلوم باشه چرا؟ سید و صیاد هر دو در مقدرات هم گره خوردن. گاهی صیاد هم سید میشه. مراقب باشید همیشه خدا صیاد بمونید. چطوری؟ کافیه که به اکناف دقت کنید، حشر و نشر آدم ها رو زیر نظر بگیرید، جای آشفته نخواب که خواب آشفته ببینی. آقا جان امینه جان، شربت زعفران فراموش نشه. موسیقی
امینه! اسلام بازم که اومدی اینجا که؟ اینجا نیام کجا برم امینه خاتون؟ من که خاتون نیستم، میبینی که نه، تو قاموس زندگی اسلام فقط یه خاتون خاتونه، اونم الان داره کوفته تبریزی درست میکنه. اختم الان دارم سبزیشو پاک میکنم. برو اگه نرم اینجا چی کار میکنی؟ بلده چمون؟ آرومتر آرومتر. وای خاک به سرم. این بزنچه به سر باغبونه، دم مطبخ پیداش کردیم، داشت فضولی میکرد بی بود. توی حریم مطبخ چه میکردی بی نوا؟ میخواستی رو منقل کبابت کنن؟ حضرت امیر، بوی کوفته تبریزی مستم کرده بود، زدم به پنجره مطبخ، میگن وصفولش نصفولش، من فقط میخواستم یکم بو بکشم که یهو دیدی دختر شاه پریون جای کوفته تبریزی عقل از سرت برد ها؟ بله. اگه میخوای از پسر باغبون بالاتر بشی، اگه میخوای یه بیل ندن دستتو نگن این ور اون ور باغ و حفاری کن، راهشی نیست که به سراپرده محارم نظر کنی. بیاموز و تجربه کن، مرد عمل باش، مردی به چشم چرونی نیست، به وقاره، به نجابته، به غیرته. منم یه زمانی مثل تو بودم، یه پسر آشپز. پدرم کربلای قربان آشپز خانه میرزا عیسی قائم مقام بزرگ بود. توی همین تبریز لوکمان ادب از شامو از بی ادبان. مرحبا مرحبا. شیخ اجل سعدی علیه الرحمه فرمود احمق را ستایش خوش آید. مرحبا مرحبا. شیخ اجل سعدی فرمود در مرچ ایران گهد و رجال است یا لسان الغیب حافظ. مرد سیاست رو توی هر ملک مردمش انتخاب میکنن، اگه خوبه مردم کردن، اگه بده خودشون خواستن. این مردم رهبری ندارن تا رهنمود بشن، آقا میخوان که آقا باشه. سیاست دست چپ و راستش با هم فرق داره، گاهی راستش چپه گاهی چپش راسته. تا وقتی تاج روی سرمونه بدبختیم، تاج و کلاه عین هم هستند. وقتی تاج روی سرمون بذارن انگار کلاه سرمون گذاشتند. ملت ایران نه تاج میخوان نه کلاه، پدر میخوان که دلسوز باشه نه پدر اخته، نه این زنباره هزار عروس. زبانت سرخ سرخ سرخ، سرت هم سبز سبز سبز. پسر جان حرفت حساب، اما انگلیسی نمیگن چه جتو. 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 برو جوون برو. اصلا
سلطان ابن سلطان و خاقان ابن خاقان، شاهنشه افندی سولت اسکندر هیبت، محمد شاه قاجار، به ایوان کاخ محمدیه نزول اجلال می‌فرمایند. خفه بمیر آقا جوهر، اسکندر هیبت. نفرین نفرمایید نواب. بمیره به حق این غروب، آرزوی مرگشو دارم. نفرین نفرمایید نواب. میگن آه خون قائم مقام سلطان رو به این روز سیاه کشونده، شما مضاعف نفرمایید این سیاه روزی رو. این تا شب دوام نمیاره. طبیب جواب کرد این مریض پرمرض و رفتنی. بمون، تموم که کرد خبر بیار، مشتلق بگیر. مشتلق؟ شدیم وارث کشور ایران. بوم شو برو چاپرخونه آقا جنده. چاپاری باید شبونه پادر رکاب کنه، شلتاق بره تبریز. پسرم ناصرالدین میرزا فلفور باید به سمت تهران حرکت کنه، به تخت طاووس که برسه میشه ناصرالدین شاه قاجار. گفته باشم چاپاری باید رفته باشه جنبی بود. چند بیت شعر گفتم. چقدر سخت این کرماتو به هم پیوند دادن. آدم ها رو راحت‌تر میشه به هم پیوند داد تا کرماتو. میترسم به جای پادشاه شاعر بشم. شاه و شاعر در اقلیمی نمی گنجه. قساوت شاه و ظرافت شاعر همخوانی نداره. اگه به من باشه عطای شاهی رو به لقاش میبخشم و کسوت شاعری به تن میکنم. شبای یلدا زیر کرسی، کرسی شعر. این عطا رسیده نه شبای یلدا، نه کرسی و کرسی شعر. شکار و تفرج و تفرجگاه تعطیل، باز شاهی بر بام این خانه نشست. این قلم بعد از این شعر نمیگه، احکام شاهی توشیح میکنه. جام بدل کنید رخت عزا، پدر تاجدار از دنیا رفته، تاج بیشاه شده، منتظر تا ناصرالدین میرزا بشه ناصرالدین شاه.
احضار شدید به تهران. چاپاری اول صبح خبر داد. شما با من میاید؟ من در رکاب شما هستم. تهران منتظر ماست. باید پول فراهم کنم. تجار تبریز مساعده بدن برای مخارج سفر ولیعهد به دارالخلافه تهران. امینه، امینه جان. بله حضرت اشرف. به خانم‌های اندرونی بگو برای خداحافظی آماده بشن. تو هم با ما میای تهران. چشم حضرت اشرف، همین الان. دستور می‌فرمودید ما خدمت می‌رسیم. درخواست از منه. حریم بازار هم امن‌تره. اینجا مردم با رغبت و صفای باطن خرید می‌کنن. بازاری با خلوص و برکت رزق می‌کنه. حرفی که تو بازار می‌زنن حرفه. قول آدماش قوله. اومدم یارگیری. هستیم. شاه مرده. باید این بچه رو به سلامت برسونم تهران برای تاجگذاری. آهی در بساط نیست و مخارج سفر سنگینه. وام میخوام. زود تادیه میکنم. ما به قاجار اعتماد نداریم. در جنگ با روس پشت تبریز رو خالی کردن. من قاجار نیستم. من از شما مساعده میگیرم. خودم هم به شما عودت میدم. طرف شما منم. اگه شمایی که مال و سرمایه‌مون در اختیار سید دلاور، دیگه حاجتی به شور نیست. کاسه چه کنم دست گرفتی؟ شاه مرده. بس فلو سافلین که مرده. ولیعهد میخواد بره تهران پیش شاه. ای بابا هیچ بدی نرفته که جاش خوب بیاد. خاتون اردوی ولیعهد فردا به طرف تهران حرکت میکنه. منم جزو بویتات ولیعهدم هست. غلط کرده میخواد تو رو به خودش ببره. اگه شهر هرته حالو پشندی گیر آورده. فعلاً که شاه اونه، حکمم حکم اونه. مثلا میخوای چیکار کنی اصلا؟ خوبه. منم میام. دیوونه شدی؟ به چه بهونه ای؟ باغون بعد رو زمینش کار کنه. خاک تو اینجاست. خوب بهونه ای که بخوای از شهر من خلاص شی، ولی نمیتونی. اون ولیعت بچه ننه اگه شاه بشه، اگه دلش بنده رخسار تو بشه،
احتیاط میکنه گوشه اون حرف خونه لعنتیش. اون وقت میدونی چه بلایی سر من میاد؟ به روح پدرم میکشمش. هر جا که پری رخیست دیوی با اوست. اصلان من از مرگ شاه با خبر شدیم. از 16 اعتزاد و سلطنه خواستم که کلنل فرانت وزیر مختار انگلیس و پرنس دالگورکی وزیر مختار روس به حضور برسند برای شور. و اما میرزا آقا خان نوری، شما باید الان در کاشان دوره تبعید رو سپری کنید. آداب نفی بلد یادتون رفته؟ خبط و خطا کردم، یه لحظه غافل شدم، 100 سال را هم دور شد. بخشش از بزرگانه، ما که حقیریم و گدای در خانه نواب. با وساطت سفارتخانه خدمت رسیدم. ایشون اخیراً به تابعیت دولت بهیه انگلیس در آمدن. مبارک میرزا آقا خان. من این نداره. تا ورود ولیعهد به دارالخلافه حکومت ایران رسماً توسط من اداره میشه. با جنازه شاه چه کنیم؟ در زیر زمین همین امارت نگهداری میشه تا انتقال بدیم. از صدر اعظم حاج میرزا آقاسی چه خبر؟ پناهنده شده به حرم حضرت عبدالعظیم، بس نشسته. اینقدر اونجا بمونه تا بپوسه. جادوگر سحرش باطل شد. جهان، به من نگو جهان. من مهدولیا مادر شاه جدید ایرانم. مثلا تو در تبعیدی، اینجا چه غلطی میکنی؟ الان باید با اقربای کاشان دست و پنجه نرم کنی. این تبعید لعنتی رو شکستم، اومدم تهران که به تو این آزادی رو تبریک بگم. جهان، من خیلی به دردت میخورم. به من نگو جهان نقش میت. انگلیسی ها چی جلوت انداختن که اینطور جلوشون دوم تکون میدی؟ لابد استخون. اینجا چی کار میکنید خواهد خوشگه؟ اسم اسبهای اسم اسمم جهانه. با یه جهان آرزو شدم همسر پادشاه ایران محمد شاه قاجار. قرار بود بشم مادر ولیعهد، شدم. این عقد عقده شد به کام این بخت برگشته. شدم زندانی محترم کاخ محمدیه. یا
مبارکه. همین وصال همزناشویی با ما. امروز رو به خاطر بسپارید، زین پس شما ملکه ایران هستید. من با در و دیوار آینه کاری این قصر وصلت نکردم، با شما وصلت کردم. حضور خودتونو میخوام. زن گرفتید، قاتل که نگرفتید. آب و غسیل بیش از حد نیاز و محبت هیچ. من مهر خودتونو میخوام، نه افتخارات ایل و تبارتونو. آروق فندقی، غلط های زیادی بسه دیگه. توصیه میشه که به یه لاغ برید برای رفع خستگی دماغ. به حاج میرزا آقاسی امر میکنی ترتیب اقامت شما رو بده. حسد زیاد. ایام غم رفت و تو شدی مادر پادشاه. حرمتت حرمت مام وطن. کیابیایی داری؟ این بدنو به زودی کرمای دخمه قبر نوشه جون میکنه. تویی که پای داری، تویی که استواری. جهان اومده مادام. اینجا چی کار میکنی تو؟ بوی مرگ میده این اتاق. برگردیم. این شیطان اینجا چی کار میکنه؟ این شیطان در این شرایط بیشتر از هر فرشته‌ای به درد نواب علیه میخوره. بابا باید برگردیم جهان. تو باید آماده بشی. از فردا خیلی کار داریم. تهران آماده استقبال از شاه جوان میشه. کسی نباید تو رو اینطوری ببینه. بریم. سعی کن تو رو کمتر ببینم. از چشماتو ببند. از شیطونا اصلا خوشم نمیاد. اینجا کاروانسرای دشت قزوینه، یعنی یک گام نزدیکتر به تهران. تهرانی که میزبان ابدی شماست و شمایی که صاحب سریر فرمان روایی ایران میشین. امیر، دلم میخواد تا جان در بدن داری کنار من باشیم. من بدون شما نمیتونم کشور رو دارم. شما برای من هم مشیر هستیم، هم پدر.
دلم شور میزنه. شور شاهیه، نه شور از نگرانی، شور از سر وجده. ما کارهای زیادی پیش رو داریم. فسخ و فجور ایرانو برداشته، خون دلها باید خورد تا ایران ایران بشه. فقط کمی شوره، شور عشق. وقتی شدی زنم دیگه نمیذارم دست به سیاه‌سفید بزنی، برات کلفت میگیرم. وقتی پا به ماه شدی برات دوتا کلفت میگیرم. ای وای اسلام، برو این دفعه بگیرنت پدرتو میسوزونن. من که جگرم سوخته دیگه، با کی از پدر ندارم. امین خاطور، باید تمام سران و بزرگان ایل قاجار در مراسم استقبال از موکب همایونی حضور داشته باشند. ولیعت و کی مشایعت میکنه؟ میرزا تقی‌خان امیر نظام. میشناسمش، پسر کربلای قربان، آشپز خانه قائم مقام که بعدها میشه رئیس قشون آذربایجان. نور چشم عباس میرزا نایب السلطنه بوده و پیشکار ولیعت در تبریز. مادام، تو این همه اطلاعات از کجا آوردی؟ نگران نباش جهان، تا پاش نرس تهران نمیتونم آروم بگیرم. ریلکس ریلکس، دوران طلایی حکومت 40 روزه تو داره تمام میشه. رخت عزا جاش تو صندوق مشق. مسیو، چه جبروتی داره مادام؟ این تخت داره با آدم حرف میزنه. میشنوی؟ بیا با تو نیتا ندیدنید. نگین به نگین این تخت داره درد دل میکنه. حرفای عجیب، درد دلهای غریب. چی میگه؟ میگه این شاه جوانبخت باید ساعت 12 شب روی من جلوس کنه. چرا 12 شب؟ تقدیر مدام، تقدیر، چون تقدیر اینو میخوان، چون صور فلک اینو میگه. میگه ساعت 12 امشب میمون و مبارکه. چون تقدیر میخواد وقتی که صبح شد ملت ایران با صبح پادشاهی ناصرالدین شاه از خواب قفلت بیدار بشه. خواب؟ چون این صبح
با صبح های دیگه خیلی تفاوت داره. این صبح یک آغازه، سرفصل یک دوران با شکوه. بیا پایین تا ندیدنت.